جمیل خانم خطنایی خطن گولم زیرو آقای محترم آقای محترم جمیل خانم جمیل خانم سلام. سلام علیکم خوبی؟ خوبین شما؟ ممنون. چه خبر؟ هیچ. کلبه خیلی خرابه بوده. خیلی اودا. داخلش کلا خیس آبی. لباسمون زرد شد. بارون شدید زیدو شو. چه بد اون چپونه کی نیومد؟ نه دو روز نومن اونو خبری هستیم. او خداش شما چه خبر؟ رفتیم روستا؟ آره من رفتم تو روستا دیروز افراد خان به همراه یحیی و چند نفر دیگه به کو رفتن داشتن دنبال شما میگشتن. یحیی هم تو کو موندگار شد که باید حتما شما رو پیدا کنه. سرسخت خیس با بیرا. یعنی هیچ مانش نیم. هیچی مانش نیم. الان بیشتر از همیشه به دنبال شماست. باید خیلی حواستون رو جمع کنید. ما چاره ناریم جزیش داخل میواسیم که هم خیلی بارونزه خیلی اود. اما اون چپونه هم باید دیگه ارتباطی برقرار نکرد. مثل اینکه واقعا میشه بهش اعتماد کرد. بازم ریسک دیگه. یعنی یاد نفهمه سا؟ نه خدا را شد پیشتون با یاد در ارتباط رازی چه گفتی من کودیرش یا کته چیزی کم شاد رفتم گفتم این روزه همیده ما خیلی استرس داشتیم. خدا را شد بخیر گذشت. خداش ممنون آقای مد خواهش دست در نکنید زون خطری بود یه آدم ظالمی ممکنه به خطر صدمه بزن. خدا را شد چه سالمون بی. ممنونم ازت. آتنا خانم شما خوبین؟ سلامت. آفرین دختر خوب. خیلی سال اگر جلسه بچنم خیلی او داره. يعني وارد کنیم درست قلبمون خرابه ولی بارون یه نعمت بزرگی. الجل چنان بریزان زبط الجل خوش ها دستور چنانه به کومره ماما سرش بارون خیلی زی عند ماما اینو برز میرم
زانه پنکن از بود ساره ناری تنشو کن همه خونه چنان برسی بسش Acho que eu tô parando, né? Acho que tô. Cadê? Tá, né? Ele não é pequeno, é roxo. إذا زانه پنکن همه گوشه إذا اونید چه بهتر آبی خدا کمک جای آمانه نتوری اجار زاسموی بلای سختی رسد Certo? لعنة بابا جاب ست تضرب بالراج این ابو زباج سردنا خوبش بشي سرس عملي دور ما باش نكره نمشي سفرمو چاره نیست باید تحمل کنیم این وضعیت تا بینیم خدا کمک میکنه تو شو مثلا داخل مثلا مدرس chicken. Oh, cool. آه ولا سلم. همین نکراش خدا شکر همه جا سرسبز آبی سوی زنگ بکشم. ببره و دست بگیری یا نه؟ خبش میشه چی جلب دارم حالا بحث دور مشونه کنم بهش قشنگ کنم بیا ما بیا دستشون دوار قشنگ منی بش رو که طرف کلا موهای بلند قشنگی داره دوار چطور کتون
خیلی زنده شده کنم. یا الله جمیل خانم سلام پیچی ختنایی ختچن گولون زیلو ها ختنایی گو ای گوتی ختنایی کتلو چیه با ده آقا شما صبر کنید یه لحظه صبر کنید ای گول یه مزه لحظه صبر ختچن کن ختچن براتون- بگو ختچن کار انام پای ختنایی آقای عزیز خمتنا ما برا بران کورو بعد گوتی ختنایی الان یه دم باتی آقای محترم الان براتون توضیح میدم یه لحظه صبر کنید شما ختنایی سونی و دروی گوی نه منو چند نفری کسی همراه ما نیست دروی گوی نمت حالا میدون چند نفره این کاری نیست تو محال خطه نابود تا جوشه چی بی الان یک کتلوی هم اتاق جلی آقای محترم یه لحظه دست من نگردید چی شما. مردم من یه لحظه هم وایسا میخوام با تو صحبت کنم کسی با ما نیست ای کتلو چیه؟ ایشون دخترشونه او روز خمته نایم ببین مردان خب از ترس نشونش نداد من اخر چیه بغیر از این دو بیا برای آقای محترم آقای محترم خد چیه بگو منم با شما یا اش دوگو منم یه لحظه دست نگردید بفرما آقا یه چیه باش او روز خمته نایم ایشون دخترشونه تا ای چند روز کنه بیچی میام من وقت نیجرو سیب نگو روز اول که شما اومدید ما از ترس ایشون رو قایم کرده بودیم گفتیم ما باید شناساییشون کنید همون روز اول واقعیت هم بگفته شاید ای درو کنی چند نفره نه بابا ترسیت نگفتم ولی من و تو شای دار ایشه با من نیست ده فقط همین دوارم با من ایشه با تا من نیست تا روز قبلی چون ماته گفتم تنها یا الان کور اومد یاری نه بام بی قایم شیرم بی مزدور را بیرم همون روز هم گفتی مکور الان مطمئن بود شاید هیچ چند نفر ده باد نه ایشه با من شاید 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 وقت اومده بون نه هیچ با من شاید اصلا شارت باتی هی چلش میزن نه میشه وقت سر کار اومد زمینه میبونته یعنی زندگی کنی که من دلم بسوز بگو من هیچ چی دوار میشه نه نارم هم دوارم همه زندگی کنه مزبور را بیرم چاره نراشتم همون روز هم بگفتی کار ناش و مجبوری برقم کار ناش نه بیاد دومین وقت می اصلا آقای- نه اش بسو باشه چشم آقای محترم یه لحظه صبور باشید براتون همه چی رو توضیح میدم بفرما بخواه همه چاره نراشتم مجبور را بیرم دروت کنم همون روز می گفتی چی باته الان ما کور بدون و شاید یه نفر ده باته بود نه ایشه نی مطمئن بوده ایشه نیست حالا اون روز بدون اجازه مومی تو رو آوردیم زمینی ما گفتم باش بعد گفتی خم تنایم بازم گفتم باش اشکال نار امروز اومد سرت بزنم دوباره یکی دم منو تو یه بته کچلو بری تو آتما بری جمیل خانم میخواید واقعیت بهش بگیم بله آیک مردم بله ممکنه به مصدمه بزنی نه من بهتون قول میدم که به شما صدمه نزن نه حالا بهش میگیم بهش اگه گذاشتن که اینجا زندگی کنیم خب چه بهتر اگه نذاشتن خب میریم جای دیگه بهتری یا جای دیگه به هر حال چاره ای نیست نه بلاوش بکن شاید شرایطمون درک باشه شما این از تشریف داشته باشید بگو زیستیم بگو من زریان چنه زریانی بسنه یادته که چند نفر ریختن سرتون داشتید داخل او یه چند روز پیش بید بله دقیقا همون افراد داشتن دنبال ایشون میگشتن با دخترشون خود درست اونو تو نسبتی بایی داره چیزی من از این اصلا همون مرد قد بلنده بود درست شوهر جمیل خانم هستن بله و اینکه دنبالشونن که دستگیرشون کنن حقیقتش دلیل استنه سیچه حقیقتش داخل روستا خیلی ایشون اذیت میکردن بر اساس یه سنتایی که واقعا نمیدونم به قول خودشون که میگن سنتای درستی هستن ولی خب این سنت اصلا با عقل جور در نمیاد
شوهر ایشون هم خیلی اذیتش میکنه. دخترش رو قول داده که به نشون کرده یکی دیگه کرده و از همین کوچیکی. این گوسه جین خیلی 5 سالش نشده. حالا شما یا لطفی کنید و در حد توانتون بهشون کمک کنید ممنونتون میشم. همون روز اول که مومم اگر واقعیت هم بگفته کاری وش ناشت الان به تو اعتماد کنم مطمئن آبون که بغیر از این بچه که باشه در کسی نیست. من به شما قول میدم که ایشون با دخترشونن، کسی دیگه همراهشون نیست. ما چی الان شای کردم ما زمینه اون روز اومد اون ساخت کل بس گفتم اشکال نار دلم سوخت. بعد گفتم تنایم بازم گفتم اشکال نار. امروز اومد کمکش حالا خواستم یه خورده وسیله بیارم تا یه بچه کوچولوی 5 6 ساله ان داخل. حالا من اون روز مجبورا بیرم بچه بعد قایم کنم چاره این راجم. الان اگر بازم بیوم ایرم قایم شی کردم ولی خصیصی مگر وقت رمی کردم و بچه تن رمی کرد. چاره نارم چون میرن دنبال می سرسخت دنبال می اگر بجرم کشم بچه همه میسونه. خصیصی کامل قشنگ توضیح بدی سیمو بینم چه بی اساسی فرار کردی. حالا براتون که توضیح دادم. بله یه مختصری سیمو گفت ولی مقارنه ها بیان خب. خب یه لحظه ایشون شوهرشون دنبالشونن. درست. خب ما گفتیم اگه همراه دخترشون رو به شما نشون بدیم، شما شناسایی میکنید و به خاطر مژدگونی که شوهرشون تعیین کردن شما افشاشون میکنید محلشون. درست. دیگه چاره ای نداشتیم، شما هم ببخشید. چه بگم والا داخل این بارون بازم بخوام بوش و درخ بدتری. حالا اشکال نه من همشون راه میکنم ولی همون اولا بگفته بهتر بی چون الان دوبی چامون شک کنم که آقا خش تنای یا نه خش تنای. من به شما قول میدم که کسی دیگه همراهشون نیست. باش موثر قول تو حساب بازی کنیم چی. ممنون. خیلی ممنون که وقت من کردی. من نخواستم دروغ کنم چاره ای نداشتم. که میرم و دینم بی که نجرم عکس من چاپ شده 5 تا پیچیدم شاید عکس من دیره بود شاید بچه من بشناسی. نه ما جای دیوم نه بچه دیوم همون روز اول گفتم اگر بدیم و قول خود ایگوی عکس چاپ چی اگر بدیم خب بچه با هم میدیم همون روز هم قیافت تشخیصی دیم ما اصلا تنه نیام بی. حالا تفنگ بیاد اومد تفنگ بیاد اومد. نه تا کاری بعد نارم ولی کاش همون روز اول میگفت. من استفاده نارم فقط همین تفنگم را مجبورم و تفنگ استفاده کنم که خم دوره آسیب نبینی. درست. الان هوا سردی کلبه تو خان داغون آبی. خیلی او داره. یه خورده وسیله آوردم سید فعلا بیا بگیر شو. یا داخل همین. حالا مخون تربه میخوام ولی بل وسیله بمه. یا نونو یه خورده وسیله آوردم سید تو. یا نه تا بگیر. بیا. بیر. کلبه تو خان داغون آبی. من نخواستم دروغ کنم. حالا اشکال نه حالا دوا بی اتفاق افتاد. مجبورا بیرم سی جون دورم مجبورا بیرم تو دروغ کنم. باش اشکال نه نترس تفنگ انده برم مج. الان کلبه یه زندگی کنی حالا درست یه سرپناهی ولی بارون و سخت سیدونه زندگی کنی بعد درستش کنی. چاره نارم مجبورم میتونم دوم بیارم. سرشان او دو کلان سوراخی و چی نداشتم. اگه همون خب ممنون هستم الان دیدیمش هنده خون درستی چه اون سید. خیلی ممنون دست در نکنید. من مجبورم بیرم دروغ نکنم بخاطر دورم. اشکال نه. و روستا مون فرار کردم. روستا ما سنت الاعمقانی داره. درست. همه باید با کرم و دورم شروع کنیم. من هم 10 سالی زندگی نه. ای فهمیلی کردم. ولی ده نترست. فرار کردم با اونه.
خب رفتیم یه شهری یه جای دیرتری فهمه بیا اون چه کنی؟ رفتم داخل شهر میشه اونم هم گزینه چی خاطر افسونه ما در 26 میشش بارون نزنه بیا داخل با کفشل ما تمیز کنم کفشل داغونه رد طولانی بی تا ما بالا که از یه تا بیرون بارو ستوری زندگی کنی منی شولر ما مجبوریم این مسیر من هر روز چند بار تکن میرم من شهریام دنبال کار سخت سید خو ما اون رو چه شل بیوم میرم من 3 روز اون ای خدا زازه از بیاین داخل اساس سه کلبه تو کرمونم رام که بچه کرمان یالا ای خداونه سیرو چند وقت ایرونی دقیق بدیلی مای خوب با شرایط زندگی کردی اول او رو داخل پلاستیش بسام به چوی داخلش بریم مجبور بریم تا چند روز دیگه نه چند برای کم مرتب کنی کم بچنیش کنیش درست کنی باش کنم و یه تمرین درست کنی حالا تا من هم میتونم روستا یه چیز جور کنم این همه رو بساز باید تا من درستش کنم خیلی ممنون دستم آدم خوبی همیشه پیرانی بود و اول رد چک کردم گفتم شاید به طرف میرم اون مره بوش نه من اصلا میره تندیش نازم تازه خود گفتی سرمو زریان دونه گو منو کو طرفی و من رتنمو بگذار مالا چه اون رتنمو من از ذهن والا الان خودت زریان گفتی فهم اسم چه اتفاقی افتاد باید بخشی به طرف میرم بعد اصخایی کنم اشکال نار اتفاق میریم پیش می- یاد. یه آدم بد اخلاقی آدم خشنی هرچنه ببینه خواست وانش خالی کنه بعد من نیره بیشتر عصبانی بود آه. ازش معلوم بی ازش معلوم بی ما همیتوی نشستیم رد مثلا خمون رفیقم بیم زی اسیر موچه هرچنه مکو ببینه فکر کنه و من خبر داد از یه وش معلوم بی آدم بد اخلاقی حالا دورمه بام همه جا بامه سخت دل بام تعملی کنه و دی دوست نار برته بوش انشالله که به خوشی برسی زینه خوبی داشته بودی حالا این خم با بارون نیا بود درست کنیم ایسو بعد بارون واسه که بتاییم بریم بالاش درستش یعنی مو بارونی بالا فعلا ای داخل چه بود درست کن با همین تیشرت چنان سی یکم صافش کنو سی تو تا شرایط بهتر بود من روستا یه اون سی تو بود خیلی ممنون دست دارم دفعه من اجی علم ده کار نار این یکم سی تو صاف کنم بده پنجه نست باش سر ممکنه میره و نقشه باشه خیال کن راحت این غذای که آوردم سی تو نه سر نام بشه بچه ده خیلی خدمت بخوریم تا این یکم سی تو درست خیلی ممنون دست در نکنه خواهش حکتی رو اسم تسنه نرسی به اون نگو نه بابود من میشناسم که برنجی ما کودیم چی یه بار شانسی مکودیم اسم آتنای آتنا دوار قشنگی گوشت برنج بود دست در نکنه ممنون خواهش نوش دارم خوش خبر چی دارم مخوام روزه دونی زندگی کردی مجبورم هم ریش لاقم تلاشی کنم مجبورم شمید زندگی کنم پیرو منی بیاهون خطرش یه طرف این سقف خرابش یه طرف بارون برف و بدبختی و ایجل خوشه این خوشه
Nebuli size patu. تیم دستبارتون که موقعی بوسترش بالاش نه اینا میتونه خیلی اذیت آبون شو نیده این زندگی که حالا امرون الان روز فعلا تیل تو بینه موقع فعلا نیتون بارو تو مال بگوی ازایستی تو بجورو اولش رو روستا میشه چی کنه باشه خطرناکه تا آموزونو یه چند طوری کش اول میده باید آدم خوبی مثل چند پیدا بود ممنون دست درد شکل الان همون روز اول عد گفتم بازم احتمال کو شربت رو کنم چیز کنم بالاخره سی خرز زنده مجبور مکار کنم فرطان داخلی اونی یه زینه یه مورد جیرفتم باز عیسمه داشت باز زنگ بزنم میرم بیا چرا برم سی همی به شک بیدم گم شاد به طرف میرم نه خیال راحت باشه هر جا میخوای بره اول اطمینان حاصل کن بعد بر. نه که من اینطوری فقط از این کار بود بدون مطمئنان بود حال میبره داخل میمد یا این اصلا پاپوش گفتم چی بجر چاره نه مجبورم که از زنده مجبور با شرایط خوبه زندگی چبینی رو همین و سختی درست شدم خیلی سخت هر روز ترسینه داشتم که ممکنه صاحب زمین بیا ببینم عصبانیاب صاحب زمین دخمونی خیال راحت نمیخوام ایستا تا سر دا تا این پک کنم باز میرت زن کن ایدم داره نه خوبی یه چهار تا بردیه چی بینی که نابو همین چند روز شده تومه زلم را زیاد نیوم آمده گفتم شاید یکی ببینم الان خواستی درست شمایه هچی شول نبود الان یکم با خیسی کماری تا من برای اعتار تا سی بدورم بیان در منو میرسی تو اینه چینون سرش در قلب نمره تا در بیری سری بردر بدبخت نه یه شرایط سخت بود بقیل تو کمتر شیلی بود
واقعا سرده شویان خوبی دو میاری خیلی سرده اگه اینطور چی گویو بو قد بلندو میرد بی خیلی به اخلاقی کرامومه اصلا یه روزی ما همون کو طرفی هیچ هم اونو همین دیو یا حمله چیم کم رفیقمون بینیم زی اسیر موچی خیلی کدش موزه 3 نفر بیان یا 3 نفر ده باش 4 نفر ده کارال آموشه و جوشه اینو پایبند رسملشونه میخوان رسملشون سنتشوش چی چسبه خوی رسم سنی هیچ زاده یه رسمل قبول ناره بزن روستای ما من گفتر نانی که عوضش کنی قانونه نه نمی دفتر علمو هم گوش خانی جر خان دوره مدرن آبی جدید آبی و همه سی عوض آبو قانون القدیمی برداشت آبو الان روستای ما قانونا خیلی وقت زمابی قانون برداشته ولی روستای ما نه هنوز پای سنتل شو پا برزایر ما اینجا کویل خوبه خدا را شد قبلا هم مسخ تو بین ولی الان بهتر آبین قبلا و هم مثل همین روستا خطو بین ولی جدیدن خوبه الان ده حق ایدن به زبونل پشو زده ای که ده هر چه دل چی خواه با هر چه دوست داره عروسی هی که به زور بگن فلانی حتما باید با فلانی عروسی کنه هر چه دوست داشته بود عروسی خدا را شو که روستایش آده خیلی رسمه نیست بعد تو چه دوست ناشی یه دونه نیخواستی همون بار اول یه کاری بچه دیر نیسته که بسه داری فایده ناره روستای ما یه افل حالیشو نیست فقط حرف خانم بزرگتره اصلا مهم نیست زبون ارسیشو چه افکاری دارن چه فکری دارن خیلی فرصت میرن ولی خواهد همون کار لندان دارن همون رفتاره چه همون اخلاق چه با ما بد رفتاری چه همیشه کتش میزه زندانی میچه هرچی شدم رفتارش اخلاق شود نچه هرچی جوهد هجده باش حرف زدم فایده ناست من مجبورا بیرم تش خراج پیش و حمایت نشیش و اشتلاق چون رسم روستان سنترش ایگه باید پای بند بیز وقت بر بین نبر هر سیاست رسم روستا تو خیلی میخوام میره تا یه بار بیشتر نیام اگر همون چه اصلا یا او سرش سواد یه اخلاق جنی داره البته یه بار دیریش ایچه نبی منم 10 سال باید زندگی کنم ولی دوباره گنوریت برتش ولی دد نیخوام زندگی نترسون تحمل کنم مجبور بیرم و هونم فرار کردم دور من آواره کو چردم این سختی له تحملی کنه مجبورم الان دنبال پیش راقم چون بچید من خارج ما بوری دیدم تو کسی نمیتونه حمایت کنی من روستا خانواده‌ای اقوامی نه حتی با دوی من گفتن باید برای سر زندگی تحمل کن مجبوری چون کراموت رسم همینه چه هرچه با کراموش روشه باید تا آخر چه روزی چه بمیره باش زندگی چه بد بود چه خوب بود باید تحمل کن ولی زندگی یه روز در روز نیست یه عمر زندگیه محبوب همیشه با ترفی و بد رفتاری جلو بره الان هم خیلی سعی شدم تلاش شدم اون شهر چی یه هونه چرای کنم که دقیقا دوارم در آرامش ولی هیچ یه هونه هم ندارم یه زینه که خشت نابو هونه وش نرید ممکن در سرسی مو پیش بیاد نونو ملام امید به خدا امیدوارم خدا خوش کنه چون اما فعلا امروز چپ خوب
آدم خاتمه چون کنه خدایا دوباره من مورد امتحان خود قرار ده. امیدوارم یه آدم خوب هرچند که ما باش بعد رفتار بدی داشت ولی یه رفتارش خوب نشون داد حالا خوبی رو دوم آوردی منی سرما حالا برو داخل سواسه برو داخل برو میشه چند بهتر آبی برو داخل قریسین در شول نیره داخل با باید تو که چیزی کام اما یه چند سامان بدی تا بودم کمه چیز کنم شاید آبون روستایی جای بزرگ سید خیلی فکر نکنم روستایش هم یه زن تنهای خونه بده حالا من تلاش میکنم تلاش همیشه خوبه بالاخره شاید نتیجه ده اون بالاخره چند تا رفیق آشنای دارم شاید بتره کلاش کنم ایگام تو چه تایره کمه چون کردی از این به بعدم خب ماشیلات ملی کنم نخواستیم من روستا تو هونه بزوری باز درد سرتی بود روستای ما نمیست روستایشه خیال راحت بود خب به هر حال ممکنه یه چی خبردار بود و میرم بگوسم درد سرل سیت بیشتری بود آمل خان یان روستا تو ماشیل سیتو ایجادی کنه تازایی که من بترم سعی کنم مخفی نگه دارم این موضوع نه بعدش خیال راحت تا بخواه روستایش آورست بالاخره یه پیشی کنده باید فعلا تا یه چند کمه چیز کنم میریم سرسخت دنبال می هر زبو روستاش هم نجی داره میخوام در مورد من روستا تو حرفی بزنی چی بود گوشه چی برسه بگه ها یه زینه دیریم مکوبیم من فلان زمین خیلی زنده کنه کل بیسا موقع میگم من جرب خواستم همیسته میرفت میگفت حالا خون یه طوری دم جور شکن خیال راحت بخیر یه طوری کمیتی کنم یه جایی جورو که قلب این کلبه خرابه راه تا به بعد وقتی درسته ولی میخواستید ماشیلی زاد نه هیچ مشکلی زاد میگو حالا ما همین جفتره ما حقیقت بد اخلاق و بر رفتار نیست شاید همونو به ما مهربونتر یا بگوی خوب جفتره ما هم خوبه بعضیا اما نمیست روستایشان خیلی بد اخلاقه خیلی رفتارشو زشته با آدمت بزرگتر هم رفتارشو ناپسنده ممکنه همون روستا خود باید درد سر ایجاد کنه و هیچ ترسی ناره حتی داخل شهرم نفوذ داره خان نفوذ داشته بود روستای ما خان داره ما هم آن گپو زیاد من روستامونه خیلی نیست که بیام بریزیم روستای ما بچه بازی در آره خرابکاری کنه ما 4 تا گفتر داریم بالاخره که جلوشونو بگیره خب ممکنه همون خان تو هم بفهمه سیت مشکلا بود دوباره ایگون خانی ما نبه حالا مخون یه جایی دوستی جوری کنم فعلا تا منه چی بخوان خیلیشه من میرم خان بگم این ما ایگو اگر فهمه اگر خدا بزرگ فعلا اینه درست کن فعلا اینه درست کن چی بود نی بارو منی سرما یکم شرایط بهتر کنی الان یکم بهتر آبی آتنا ماما غذا تا خردی؟ ها. بیا سکو این پیان خاکمش مکن نترسی ماما نه شاید نیتش خیر بود ولی او بازم با هم مراقب بود
نره نزدیکتش خونه برسیم. بچه سرما نخره یو. آقا سردی. دست در نکنه من. باش. را کاشم و ایزایی که ساختی یه زا بهتر زمین انتخابی کردی. چه کمتر شلاوی خیلی شنجه در رایو. مجبورا بیرم اینو بسازم مثل درختت. این درخت لما آوردم چون زیاد معلوم نبود ولی دوباره نونات چطور دیریش. ما شانسی دیمه مورو بوتابیون باگله اورو بوتابیون سیچیون تا یه چه میری دیاره و من تا یک کلبه تعذوب کردم